سلام دوستان، خوش آمدین باز در یک ویدیو جدید. امیدوار هستم خوب و جور و صحتمند باشین. در این ویدیو موریم طرف آموزش و ساخت 0 تا 100 دزدگیر در خانه. بسیار طریق ساختنش آسان است، بسیار فوق العاده کار میکنه. دیگه تا آخر ویدیو رو همراه از ما باشین. اگر ویدیو خوش شما لایک ویدیو یاد شما نره و برای ویدیوهای بیشتر هم چینل رو سابسکرایب کنین. بریم سمت ویدیو.